سراغ مرد 76 ساله‌ای می‌روم که محل کارش شبیه مغزش هست. پروفسور مجید سمیعی 76 ساله که برخلاف سنش مغز و دل جوانی داره. خیلی از افراد تو سن سال شما رو ببینیم مثلا شاید دستش یه مقدار می‌لرزه ولی اصلا لرزشش رو تو دستان توانمند شما نمی‌بینیم. والا خدا رو شکر خداوند نظر روش به ما داشته که جوان‌ها اینجا یکی از اتاق عمل‌های مرکز علوم اعصاب هانوفر هستش و جناب پروفسور سمیعی در حال مشغول عمل جراحی پیچیده و جدیدی هست. من هیچ وقت تنهایی هیچ عملی رو تا حالا انجام ندادم. از روزی که خودم میشناسم الان 20-30 جراح مغز و اعصاب در حال تماشا کردن عملهای ما هستن و من خوشحالم از این موضوع. این روزها مغزهای زیادی از سراسر دنیا به این مرکز میان تا آخرین متدهای جراحی مغز و اعصاب دنیا رو از برترین فرد مغز و اعصاب دنیا فرا بگیرن. سلام دکتر الجبور. من از اردن هستم و باعث افتخاره که زیر دست پروفسور سمیعی دست به تیر میشم. رئیس فدراسیون جامعه جراحان مغز و اعصاب دنیا که دل و عشقش ایران و ایرانی است، به دنبال آن است که مرکزی شبیه همین مرکز حتی بهتر در ایران بسازد. که البته برای تکمیل این پروژه ها نیازمند کمک خیرین هم هست. این روزها بیش از 10 جراح مغز و اعصاب جوان از جنوب و شمال و شرق و غرب کشورمون اومدن به غرب آلمان یعنی هانوفر تا آخرین راه های جدید درمانی رو زیر دست استادان بنام از جمله پروفسور سمیعی یاد بگیرن و همین متدها رو توی همین مرکزی که قراره تو ایران به زودی راه اندازی بشه برای بیماران ایرانی بهره بگیرن. آرزو دارم که ما در آینده خیلی نزدیکی ببینیم که جوانهای ما در خود ایران با امکانات بسیار خوبی بتونن کارهای فوق‌العاده‌ای بکنن که در سراسر دنیا مورد احترام همه قرار بگیرن. تا الان 8 ماه از دورمون گذشته و تقریبا 16 ماه دیگه باقی مونده. دکتر علی محمدی گفتم که یه موقع هوس نکنید بمونید، بگه همینجا بذار بریم. نه اتفاقا خوشبختانه اومدن اینجا باعث میشه آدم یه چیزایی رو که میبینه خیلی بیشتر به مملکت خودش امیدوار میشه و ایشالله امیدواریم که با تغییرات کوچیکی شاید بشه توی سیستمای درمانیمون انجام بدیم، شاید کیفیت کارمون حتی بهتر از اینجا هم برسه به امید خدا. معمولا نهار نمیخورم. خدا اگه میشه استاد هیچ وقت من نهار نمیخورم برای اینکه سنگین میشه آدم و من چون تمام روز عمل میخوام بکنم از این لحاظ سهر و نهار نمیخورم، ولی بهترین چیزی که ما برای استراحت داریم چاییست که استکانتون هم مدل ایرانی هست. البته چای باید چای ایرانی باشه، ولی من دیگه چای های دیگه چیز نمیدونم. استکانش که استکان ایرانی استاد، برای همین هم ما استکان ایرانی گذاشتیم که بدونن که خلاصه ما 100% ایرانی هستیم. پسر کو ندارد نشان از پدر، حالا میشه مصداق این ضرب المثل رو توی چهره و تخصص گرفتن پروفسور مجید سمیعی و پسرش دید. چقدر تو جوونی هاشون شبیه هم بودن و اصلا شباهتشون مو نمیزنه. خب خیلی نزدیک هستم به پدرم و از بچگی خب ایشون همیشه یه نمونه بود واسه من که یه راهی رو نشون داد به من که میگفت اتفاقا جان پروفسور میگفت هر روز تو اتاق عمل با ایشون بودی. من 6 سالم بود که این تصمیم رو گرفتم که منم میخوام جراح مغز و اعصاب بشم. چون از چیه جراحی خوشت میاد؟ من خوشم اومد هم دیدم که پدرم شبم هرچی دیرم باشه که میاد خونه راضی هست از زندگیش، چون میبینم خب مریضا رو عمل میکنه، بعد از عمل میبینه مریضاشون حالشون خوبه، میتونه کمک کنه به آدم ها. پروفسور سمیعی دکتر متبهریه، اون پدر من رو جراحی کرده و از این جراحی من خیلی راضی هستم. چون از مصر اومده. بیشتر چه کشورهای استاد میان اینجا؟ از همه کشورها میان دیگه اینجا؟ بله ما از بالای 100 کشور هستیم که ایشون یک تیر به عصب سیاتیکش خورده بود که من براش 3 روز پیش پیوند زدم، پیوند عصب به عصب سیاتیک که البته خب
یه مدتی طول میکشه تا اینکه ترمیم بشه. دکتر مجید سمیعی در سن 35 سالگی به درجه پروفسوری رسید که در نوع خودش بی‌نظیر. اولین عمل جراحیتون رو یادتونه جا پروفسور که انجام دادین؟ والا اولین عمل جراحی اینطوری بود که ما با دیسک کمر شروع بکردیم. ولی من یادم اولین جراحی که خودم شخصا انجام دادم که از اول تا آخر خودم انجام دیسک کمر بود. چهره ماندگار سال 85 تا کنون بیش از صدها مقاله و دهها کتاب رو ارائه کرده و بارها با بارها مورد تشویق مجامع بین‌المللی قرار گرفته و حتی صدر اعظم سابق آلمان هم نشان درجه یک دولت آلمان رو به وی اعطا کرد. جالب همین چند وقت پیش بود که پروفسور سمیعی تصمیم گرفت جمعی از پزشکان جراح آفریقایی رو تعلیم بده و همین کار از وی تقدیر ویژه شد. هر ساله مدالی با عنوان مدال پروفسور سمیعی به جراحان زبردست و به نام جهان اعطا می شود و اخیراً هم در یکی از مجلات معتبر امریکایی عکس روی جلد این مجله تماماً به این شخصیت علمی به نام ایرانی اختصاص داده شده است و در آن جراحان بزرگ و به نام دنیا از پروفسور مجید سمیعی گفتند. واقعاً من افتخار میکنم به ملت ما که اینقدر برای علم و دانش اهمیت قائلند و نشون میدن چه فرهنگ بزرگی ما در کشورمون داریم. این هم که مسیر خروج استاد. ساعت چند الان شما خروج میکنید؟ دیگه هشتون همیشه این موقع میرید دیگه؟ زودتر از این نه، از این دیرتر دیگه. خانم دعوا میکنه دیگه تو ایران هر شب دعوا هست. استاد من فکرم شما راننده دارید خودتون. شما خودتون راننده؟ این بدبخت راننده که نمیتونه 12 ساعت اینجا بشینه. من بشه از 8 صبح این رانندگی که من الان به منزل میکنم خودش یه استراحتیست برای من که افکار من یه خود یواش یواش آرامش برای رفتن به خونه باشه. از این لحاظ خودش رانندگی هم اصل رانندگی هم هستید شما؟ بله من خیلی دوست دارم. خیلی دوست دارم. موفق باشید استاد. شب شما بخیر. براتون آرزو موفقیت میکنم. خیلی ممنون. خوشمزه شما. سلامت.